الان 8 تاشون حاضرن. خب به نام خدا سید محمد هاشمی هستم از مشهد مقدس. با خانواده 11 نفر مشرف شدیم 40 کربلا. یاد بگیرم اونایی که بچه‌هاشون نمیارن. اولین بچه من زهرا ساداته، بعد سید علیه، بعد زینب سادات، بعد سید مهدیه، بعد سید حسن، سید حسین، فاطمه سادات، سید ابوالفضل، سید محسن. اونایی که دور بر من همه الحمدلله گرفتارن. 4 تا، 5 تا، 6 تا. بعضی هم خواستن مسابقه بدن با ما دیگه انصراف کنیم. ما لطف خدا حداقل 7-8 ساله که هر سال داریم میایم. آقا با نوات و بچه سخت؟ نه خیلی خوبه، لذت بخشه. دوست داری سال دیگه تجربه رو داشته بله باشی؟ انشالله برنامه هر ساله است. چرا آوردیشون؟ خب اگه بچه‌ها رو نیاریم کیو باید بیاریم؟